علی سلام. سلام، چطور ارمین جان؟ خوبی؟ مرسی، خوبی؟ صدای من رو دارید درست؟ بله بله، بگو بگو. در مورد جبر و اختیار که صحبت کردیم، من یه سری نظر داشتم، می‌خواستم به اشتراک بذارم باش، یعنی در موردش بحث کنیم. اینکه فرآیندها رو فقط به دو تا فرآیند تصادفی یا دیترمینیستیک تقسیم کردی، به نظر من یکم جای صحبت داره. از این بابت که مثلا برای نمونه فرض کن، میخوام این مثال رو بزنم که جای دیترمینیستیک بگو جبری فکر کنم. آره جبری، یا تصادفی باشه یا جبری باشه. میخوام اینو بگم که یه چیزی بین این وسط اینا وجود داره که ما میتونیم راجبش صحبت کنیم و فکر کنم داره مورد قفلت قرار میگیره. فرض کن که تو رو توی با اختیار رو، حالا پاتو با یه تنابی بستن به یه مرکزی، یعنی به یه نقطه‌ای بستن، مثلا تنابی به طول 3 متر، درسته؟ تو آیا در اون شعاع 3 متری اختیار داری که هر نقطه تصادفی تو اون شعاع 3 متری باشی؟ آره. ولی آیا خارج از اون 3 متر میتونی بری؟ خیر، یعنی یه حوزه‌ای داره اختیار تو. خب همچین فرآیندهایی رو ما، یعنی توی دنیای طبیعت هم بررسیش میکنن دانشمندا به اسم فرآیندهای کیاتیک یا فرآیندهای آشوبناک. خب به چه معنا؟ به معنای این که اصلا بیس فرآیندهای آشوبناک چیه؟ نمونهش معادله لورنز، خب، یا همون اثر اون شکل پروانه‌ای که معروفه، معادله لورنز، یا نمونهش معادلات بازگشتی مثل معادله فیبوناچیه که مثلا الگوی زاد و ولد خرگوش هست. خب یعنی معادلاتی که مقدار جدیدشون به مقدار قبلیشون وابسته است و بدون دونستن مقدار قبلی با ما نمیتونیم به مقدار جدیدشون دست پیدا کنیم. خب توی ریاضی که دیگه دیترمینیستیک ترین علمه، ما جبری. اینو داریم جبری. آره جبری ترین علم هست. ما وقتی به معادلات ریکورنت میرسیم، بدون اینکه عدد قبلی رو داشته باشیم نمیتونیم به عدد بعدی برسیم و این حالا یکم پیشرفته تر میشه، میره توی مثلا حوزه معادلات دیفرانسیل. دو تا معادله دیفرانسیل با هم کوپل بشن، یعنی با هم بسته بشن به هم دیگه جواباشون، یه فرایندی ایجاد میشه که ما میتونیم بگیم که این فرایند کوتاه‌تر بکن نکته تو که ما به بقیه برسیم. اوکی حتما. ما میتونیم بگیم این فرایندی تراجکتوری ایجاد میکنه که مثلا توی این شعاع حرکت میکنه اون جسم، ولی لزوماً خود تراجکتوری خودش رو قطع نمیکنه. یعنی ما هیچ وقت نمیتونیم پیش بینی کنیم که این جسم کجای این بازه قرار داره. میدونی منظورم چیه؟ یعنی حتی با وجود اینکه ما فرمولش رو داریم و توی دنیای بزرگ داره اتفاق میفته، خب نمیتونیم پیش بینیش کنیم. پس در نتیجه ببین، فکر کنم تو متوجه نمیشه که منظور از جبری چیه. منظور از جبری این نیست که ما باید بتونیم محاسبه بکنیم. من وقتی ما میگیم تو طبیعت همه چی جبریه، نتیجه که حالا حداقل توی هر چیزی که زیر اتمی نوشه همه چیزی جبریه، معنیش نیست که ما قابلیت محاسبه رو داریم. خب یعنی حتی اگه ما به عنوان یک انسان توانایی محاسبهش هم نداشته باشیم، خب قوانین طبیعت اینو جبر مجبور میکنه که به یک نتیجه فقط برسه. خب مثلا شما فرض کن که ما قوانین فیزیک نیوتن رو نمیدونستیم، خب و اگه مثلا یک توپ از یه ارتفاع قرار بندازیم، این که بیایم محاسبه بکنیم که با چه وقتی به زمین میخوره، با چه سرعتی به زمین میخوره، چون قوانین فیزیک نیوتن رو نمیدونستیم نمیتونستیم اینو محاسبه بکنیم. اینکه ما توانایی اینو نداریم که اینو محاسبه بکنیم، معنیش این نیست که این طبیعت اینو جبر نمیکنه، مجبور نمیکنه که با این سرعت به زمین بخوره. خب درست. حالا مثال یکی شما هم داریم میزنیم، مثال پیچیده تریه که با یه سری فرمولای ریاضی ما به عنوان یک انسان میتونیم محاسبه بکنیم تا یک حد که طبیعت مثلا فلان چیز به چی میرسه. نه به طور کامل، به طور دقیق نمیتونیم. یعنی ما الان ما توانایی محاسبه اینو داریم که مثلا بگیم مثلا به اینجا میخوره، حالا یه ذره بیشتر یه ذره کمتر، یا نتیجهش این میشه، حالا یه ذره اینورتر یه ذره اونورتر. خب اینکه ما نمیتونیم محاسبه بکنیم که دقیقاً چه اتفاقی میفته، معنیش نیست که این اتفاقی که قرار بیفته دقیقاً تو طبیعت تعیین نشده. امکان نداره اصلا تعیین نشده باشه. خب برای اینکه هر اتفاقی که تو طبیعت میفته، خب حداقل تو دنیای بالای اتمی، کاملا بر اساس قوانین طبیعت جبریه، مجبور شده. یعنی
ناتوانایی ما این معنیش نیست که نتیجه نهایی دقیقاً تعیین نشده. نشده. خب اجازه میدی من جواب این سوالو بدم؟ بله. یا خب وقت داریم. ببین دقیقاً مثالی که حتما مثالی که زدم در مورد معادلات ریکورنت بود. یعنی چی؟ یعنی معادله ای که جواب حال حاضرش به جواب یک گام قبلش بستگی داره. خب مثلا همون معادله فیبوناچی معروف دیگه. یعنی اینکه این دیگه خیلی ساده ترین حالت ممکنه که تو میخوای بگی رو دارم میگم. یعنی که الان فرض کن من تو گام دهم هستم، حتما برای اینکه تو گام دهم باشم باید گام نهم رو بدونم چی بوده که من اونو به علاوه یک کنم مثلا بشه گام دهم مثلا، یا به علاوه یه عدد ضرب در یه عددی بکنم بشه گام دهم. خب پس در نتیجه این ساده ترین فرمشه. حالا تو چیزی که داری میگی اینه که من 10 تا مثلا 10 تا معادله ریکورنت دارم که با هم دیگه قاطی پاتی، یعنی تو هم دیگه تنیده شدن، جواب هر 10 تاشو توی گام نهم باید بدونم تا بگم تو گام دهم چی میشه. همچین چیزی منظورت دیگه، ولی اینکه معلومه دیگه میخواد چی بشه، یعنی حتما میتونی بگی گام نه گام دهم به گام نهم بستگی داره، گام 11 به گام دهم بستگی داره و و و و و همچین چیزیه منظورت. اگر این هست ما میتونیم بگیم دترمینیستیکه. منظور من اینه که اینکه تو طبیعت چه اتفاقی میفته به دونستن و ندونستن ما ربطی نداره. خب طبیعت مستقل از آگاهی ما کار خودشو داره میکنه. خب اینکه ما داریم میام محاسبه میکنیم برداشت ما از طبیعت. بعضی موقع دقتمون بالاست، بعضی موقع دقتمون پایینه، حتی موقعی هم که دقتمون بالاست به طور کافی نیست که دقیقاً بتونیم همه چی رو پیش بینی کنیم. همه محاسبات ریاضی من میخوام بگم که توی پرنده کیاتیک طبیعت خودش وقتی به گام نهم نرسیده نمیدونه گام دهم چی هست، و تازه این برای شرایطی است که معادلات ما خطیه. وقتی معادلات ما معادلات دیفرانسیل کوب شده با هم میشه و معادلاتمون غیر خطی میشه، منظورتون از طبیعت نمیدونه اینه که جبر نمیتونه بکنه؟ من طبیعت هیچ چیزی نمیدونه. طبیعت نه دقیقاً. خب منظورم اینه که خود اون اتفاق قبل از اینکه گام نهمو طی کنه نمیدونه یعنی نمیشه فهمید اصلا گام دهم چیه، و این حتی توی این توی معادلات خطیه. بگو جبر، بگو مجبور، بگو جبر نشده، جبر نکرده. این درست دارم میگم جبر نکرده؟ چون که نمیتونی بگی مجبور نکرده. مجبور نکرده. نکرده. بگو تو میگی که تا میگی گام دهم هنوز مجبور نشده، یعنی ما اگه گام هشتم باشیم خب گام دهم هنوز تعیین نشده تو طبیعت که چی باشه، یعنی فقط باید برسیم به گام نهم تا برسیم گام دهم تعیین بشه. دقیقاً. خب این کاملا اشتباهه. نه بذار بگم، نه بذار بگم توی اطلاعات، بذار من بگم اینو کامل کنم بعد. توی اطلاعات وجود داره ها، خب ولی این تازه برای شرایطیه که معادلات ما خطی هستن. یعنی اگه معادلات ما غیر خطی باشن گام دهم میدون چی میشه؟ گام دهم میشه یک ابری از احتمال، خب که تا یکی از اونها ممکن اتفاق بیفته. ببین تو دارم در مورد خیلی مسائل ابستراکت ریاضی هم. تو برو برای اینکه متوجه شی چی میگم. هم چیزی نیست. خب چرا هست؟ ببین تو میتونی اینو بذار بگم دیگه. تو برو معادله لورنزو، خب معادله لورنزو شبیه سازی کن. کداش الا ماشاءالله تو اینترنت هست. معادله لورنزو شبیه سازی کن. بی نهایت میتونی اینیشیال کاندیشن بدی بهش. خب دلی. توی هر اینیشیال کاندیشن تراجکتوریش یه جور دیگه است. تو فقط میتونی طیف تراجکتوریش رو مشخص کنی. خب در نتیجه و جالب اینجاست که تو هر بار توی هر بار که اون داره روتیت توی یعنی به اون اتراکتوریش نزدیک میشه، هر بارم میتونی یه دونه دیستربنس بزنی، اینیشیال کاندیشنش عوض میشه و باز هم هیچ وقت عجبا. ببین من کاندیشنش عوض میشه. خیلی خوب اینیشیال کاندیشن جالبه. اینیشیال کاندیشنش عوض میشه. خب ببین نگاه کن، اولا که حرف اولتو بذاریم که چرا اشتباه است. تو میگه اگه یه چیزی به مثلا فرض کنه اگه اتفاق گام 8 برسه، گام 8 گام 9 میتونه جبر کنه، گام 9 میتونه گام 10 رو جبر کنه. خب درسته بگم مجبور کنه؟ نه بذار جبر کنه. بذار نه من یکی یکی اینا رو مثال بزنم. خب اینم دیگه بعد از اینم حرف آخر تو بزن، من میرم سراغ مجید برسم. اوکی حتما. ببین اگه گام یه کسی نمیتونه بگه گام 8 گام 10 رو جبر نمیکنه، وقتی یه نفر بگه گام 8 گام 9 رو داره جبر میکنه، گام 9 هم گام 10 رو داره جبر میکنه، معنیش اینه که گام 8 داره گام 10 رو جبر میکنه. خب اوکی. و همینجوری میتونیم، یعنی
معلومه اگه 9 داره 10 رو جذب میکنه، 8 داره 9 رو جذب میکنه، پس 8 داره 10 رو جذب میکنه. خب یک هم داره 10 رو جذب میکنه. از همون اولش هم دقیقاً آفرین. این چیزی که میگی نه نه حرفی نه من باید حرف بقیتم من گذاشتم تو حرف بزنی، منم الان حرفای تو رو میذارم. خب وقتی هم این فرمولای ریاضی هم که تو داری میگی دوباره برگشتی به این که ما نمیتونیم محاسبه بکنیم، ممکنه هر چیزی بشه، این که ما فکر میکنیم همه ممکنه هر چیزی بشه ربطی نداره با اینکه آیا تو طبیعت میتونه همه چی بشه یا نه. خب یه سری چیزهایی رو وقتی ما تو ما از زبان وقتی داریم استفاده میکنیم که توصیف بکنیم که چه اتفاقی داره میفته، وقتی ما میگیم اتفاقات مختلفی میتونه بیفته، ما داریم درباره عدم اطلاعات خودمون صحبت میکنیم که چون نمیدونیم چه اتفاقی میتونه بیفته پس احتمالات مختلف وجود داره، در صورتی که این برای آگاهی ناقص ماست. برای طبیعت اینجوری نیست، برای طبیعت فقط یک گزینه میتونه اتفاق بیفته. برای خیلی موقع ها شما وقتی دارین میرین مطالعه میکنین و بحث علمی رو میخونین، هی میخونین که آها میتونست این اتفاق بیفته، احتمالات مختلفی وجود داره. این بر این صحبتایی که داره میشه از برداشت انسانیه، نه از برداشت طبیعت. یعنی به خاطر اینکه ما کامل نمیدونیم چجوری چه اتفاقی قرار بیفته، میگیم احتمالات مختلفی وجود داره، میتونه این بشه میتونه اون بشه. خب ولی باید شما وقتی که ما داریم درباره جبر و دترمینیستیک و اینا صحبت میکنیم، باید دیدگاه طبیعت رو نگاه بکنی نه دیدگاه ما رو. خب برای همین این صحبت‌های احتمال و میتونه چیزای دیگر بشه رو قاطی نکنید، با هم دیدگاه رو در نظر بگیرید. وقتی یه چیزی هم گفتیم که یه چیزی میتونست وارد سیستم بشه و یه اول یه مثلا نمیدونم چی گفتی دقیقاً یه چیزی میاد تو سیستم چیکار میکنه، فقط این نرو ایجاد میکنه، دیستربنس ایجاد میکنه. به فارسی چی بگیم دیستربنس رو به فارسی چی بگیم؟ اختشاش ایجاد میکنه. خب یعنی میها میتونست عوض بشه اگه اختشاش ایجاد بکنه. خب خسته نباشین، برای اینکه خب گام های 1 و 2 و 3 رو عوض، اگه شما اختشاش ایجاد، شما میگین که ببین مثلا اینه که بگین که گام 8 و 9 و 10 گام 8 10 رو اجبار نمیکنه، برای اینکه من میتونم 8 رو به گام 8 رو بیام عوض بکنم، گام 8 A رو بکنم 8 B، بعد 10 عوض میشه. خب اگه گام 8 A رو بکنی 8 B اختشاش ایجاد بکنی، خب 8 B حالا 10 رو اجبار میکنه. خب عوض کردی، تو نمیتونی بگی 8 A 10 رو اجبار نمیکرد برای اینکه من میتونم 8 A رو بکنم 8 B. خب اگه 8 A 8 B باشه، اینم بازم جبری میشه. درست میدونی مطلب چیه؟ کاملا متوجهم. ببین دلیل اینکه آخر رو بزن بعد بریم سراغ آخر بگم، دلیل اینکه ما به این جای بحث رسیدیم این بود که من مجبور بودم برای اینکه تقریب بزنم بشه در مورد طبیعت مثال بزنم که گام های قبلی دارن گام جدید میسازن. مثال recurrent یعنی یه معادله بازگشتی خطی رو زدم، در حالی که تو معادلات بازگشتی غیر خطی گام قبلی یک فضای ابری برای گام بعدی ایجاد میکنه. فقط یعنی اصلا بحثم یعنی رو به لایو چت و اینا نیست، خودت میتونی یعنی میخوام در موردش بخونی لورنز اکویژن رو و بایفورکیشن دایگرام هاشو. خب ببین متوجه منظورم میشی، مهم نیست که ببینید شما فقط سیستمایی رو دارید اشاره میکنید که پیچیدگیش بیشتره. از خطیش میکنم به جای یه خط میخواین هزار تا خطش بکنید، این برای طبیعت مشکلی نداره. شما بی نهایت تا خط هم اضافه بکنین، بی نهایت تا خط به همون اندازه اجباریه که یه خط اجباری بشه. خب یه سری فرمولای ریاضی هم توی علم زیاد داریم که سعی میکنه یه سری چیزا رو پیچیده کنه، بعضیش منقدر پیچیده میشه که هیچ قابلیتی ما به عنوان یک انسان نداریم که بتونیم تعیین بکنیم که حتما چی میشه. برای طبیعت این فرق داره. خب اصلا شما لازم نیست مثالای مختلف توی ریاضی و علم و اینا رو بزنی، این یه چیز خیلی ساده است. اگه همه این مثالایی که همه اتفاقاتی که تو طبیعت میفته بر اساس یه قوانینی باید اتفاق بیفته که این بهش اجبار میشه، اگه باید اون قوانین رو رعایت بکنه، اگه شما قوانین رو دقیق نبدونین، احساس میکنه که یک احتمالی وجود داره که نتایج مختلفی داشته باشه. ولی اگه قواعد رو ما به طور کامل مثل ریاضیوار بدونیم، راهی به غیر از نتیجه هایی که ما میبینیم که هیچ راهی به غیر از نتیجه هایی که ما میگیریم نداره. میتونم صحبت کنم؟ البته فکر کنم وقتتون کمه، ولی یه جمله آخر رو بگو که من برم سراغ مجید دیگه، چیزی من سعی میکنم نگم. باشه، نه میتونی بگی. فکر میکنم که قوانین طبیعت کلا توی فضای یعنی توی فضای ابری از احتمال هستن و قابل بحث. این یعنی اونقدر که فهم کنید دترمینیستیک خود قوانین، چون تو میبری در سطح قوانین طبیعت پایین، بعد میگی که بی‌نهایت تا چیزو طبیعت میتونه هندل کنه، حتما نتایج هر کدومشون دترمینیستیکه. در مورد اینکه نتایج هر کدوم دترمینیستیک هست، من معتقدم که نتایجشون توی طیف محدودی میتونه حرکت بکنه، ولی اینکه قطعی دترمینیستیک هست و نه. ما میشه صحبت کرد در موردش. خیلی خوشحال شدم. مرسی جان علی، فعلا خداحافظ.